دوخت نیم پایه شما انقدر ریزه که هر چقدر بکشم این انتهای پنس شما باز نمیشه. دوخت ساسون روی این پارچه یا این پارچه یا حتی این پارچه با همدیگه متفاوته. کار ساسون نشون دادن فرم بدن روی لباسه، پس باید درست و اصولی دوخته بشن و اتو بشن. امروز قرار تکنیک ها و ترفندهای دوخت و اتوکاری ساسون در پارچه های مختلف رو بهتون آموزش بدم. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش کاربردی تا انتها همراه من باشید. در ابتدای کار میخوام دوخت پنس رو روی پارچه های معمولی بهتون آموزش بدم. شاید که به ظاهر آموزش خیلی ساده و مبتدی باشه، ولی در ادامه که پیش میریم تکنیک های دوختی بیشتری در رابطه با دوخت پنس رو بهتون آموزش میدم. خب من میخوام یک پنس نیمه رو روی یک پارچه معمولی بدوزم. این پنس نیمه معمولا یا روی دامنها یا روی شلوارها هست، یا انتقال پنس هایی که روی بالاتنه دادیم و یک پنس به صورت نیمه داریم. پنسمون کامل نیست. خب چه کار میکنم؟ ببینید پنس من یک خط مرکز وسط داره، 2 تا زل داره. از قسمت مرکز، از پشت پارچه، اینجا پشت پارچه است، ما گاهی وقتا پنس ها رو از پشت میدوزیم، گاهی وقتا پنس ها رو از روی پارچه میدوزیم. الان برای این پنس از پشت قرار دوخته بشه. از خط مرکز پنس رو تا میزنم به این صورت، جوری که اضلاع پنس ها روی همدیگه قرار بگیرن. یعنی این زل روی این زل چک میکنم که دقیق روی همدیگه باشه. حالا به صورت عمودی من این پنس رو سوزن میزنم. حتما باید سوزن هایی که میزنید به صورت عمودی باشه. موقع دوخت نگران نباشین که سوزن بره روی این سوزن هایی که به صورت عمودی زدین و بشکنه. سوزن سر میخوره، میغلطه و دیگه سوزن شما نمیشکنه. انتهای پنس رو هم سوزن میزنم. یه دونه هم وسط پنس سوزن میزنم. خب الان دیگه مطمئنم که پنس من فیکس شده. روش های مختلفی برای دوخت پنس وجود داره که من از ساده به تخصصی روش ها رو بهتون میگم. خب ببینید، شروع میکنم از بالا. همیشه پنس ها رو از قسمت بالا شروع میکنیم به دوختن و قسمت بالا رو میتونیم سرقائمی بزنیم. درجه دوختتون متوسط باشه، نه خیلی درشت باشه نه خیلی ریز باشه. پنس رو میدوزم، میام تا انتها. این روشیه که معمولا همه افراد استفاده میکنن، اما نکته‌ای که وجود داره اینه که برای اینکه شما بتونین پنستون رو در این نقطه فیکس بکنید و ببینین پنس ها کاراییشون اینه که قراره که فرم بدن شما رو روی لباس ایجاد بکنن، باعث میشه اون فرو رفتگی ها و برجستگی های لباس رو کمک کنن که بهتر نمایش داده بشه. پس باید خیلی انتهاش رو تمیز و دقیق در بیارید، چون اگر انتهای پنستون بد بشه 2 حالت داره. یا اینکه شکافته میشه، چون که فرض کنید این پنس قراره از روی سینه رد بشه یا از روی باسن رد بشه. خب این پنس اگر که انتهای آخرش چفت و بست درستی نداشته باشه باز میشه، و یا اگر که خوب دوخته نشه انتهای پنس شما کیس وای میسه. خب روش اول اینه که من میام دوختم رو، ببینید دارم به انتهای پنسم نزدیک میشم. ببینید به انتهای پنسم که دارم نزدیک میشم، از این انتها باید بیام بیرون. من اجازه زدن سرقائمه در انتهای پنسم رو ندارم. ببینید از انتهای پنسم، ببینید دارم میام بیرون. اومدم بیرون. حالا این رو میکشم، نخها رو، و حالا میام این 2 تا نخ رو، سوزن‌ها رو دیگه میتونم در بیارم. این ساده ترین و ابتدایی ترین روش دوخت ساسونه. ببینید یه نخ برای زیره، یه نخ برای روی، 2 تا گره میزنم. اینجوری دیگه تا حدودی انتهای ساسون من باز نمیشه. ولی این روش یک روش به اصطلاح آماتور و ابتدایی، چون این گره ها ممکنه به مرور زمان توی تن باز بشن. ولی انتهای کار رو نگاه کنین. شما وقتی این رو یه اتو بزنین دیگه کیستی اینجا نمیبینین. بزنین من اتوشو بزنم.
ببینین اصلا هیچ کیسی انتهای پنسم نیفتاد. اصلا مشخص نیست که من اینجا پنسی داشتم و پنس رو دوختم، با اینکه پارچه من پارچه رنگ روشنه. برای اتوکاری پنس من کار خاصی انجام ندادم. فقط همیشه برای اتو شما پنس رو میخوابونید به سمت مرکز جلوی اندام، به خط مرکز وسط، به خط مرکز پشت، حالا به خط مرکزی که این لباس برای اون بخش از اندام داره پنسش دوخته میشه و اتو میزنین. دیگه اصلا نیازی به ابزار خاصی نیست. و اگر شما انتهای پنستون رو درست در آورده باشین، با یه اتوی ساده قسمت پایین پنستون به همین تمیزی در میاد. این تکه های اضافی نخ رو هم نباید قیچی کنید که پنستون شکافته نشه. اما روش دوم باز از روش اول یک مقدار حرفه‌ای تره. مجدد خط مرکز پنس رو تا میزنم، سوزن میزنم با سوزن ها به صورت عمودی. قبلش که سوزن عمودی رو بزنم چک میکنم که این خط ضلع پنسم روی این یکی ضلع پنسم باشه. مطمئن که شدم سوزن عمودی رو میزنم، انتهای پنسم رو مشخص میکنم، حالا پنس رو میدوزم. دوباره کاری که میکنم از قسمت بالا، همیشه از اون بخش پهن پنس ما باید پنسمون رو بدوزیم. شروع میکنم به دوختن روی این خط ضلع پنس، تنظیم میکنم که قشنگ جوری این پارچه رو و سوزن رو هدایت کنم که روی این خط دوخته بشه. ابتدا رو میتونید سرقائمی بزنید ولی انتها رو اجازه زدن سرقائمه ندارید. ببینید دارم به انتهای پنس نزدیک میشم. این دفعه کاری که میکنم اینه که مستقیم میام بیرون و یک مقدار رو بدون اینکه پارچه زیر سوزن باشه رو دوخت میزنم، به این صورت که بهتون نشون میدم. به انتها دارم نزدیک میشم، میدوزم. به انتها که رسیدم سوزن رو میارم بیرون. ببینید دارم میدوزم. همین دوخت و این پیچ و تابی که توی این نخ ایجاد میشه دیگه اجازه نمیده که پنس شما شکافته بشه. مجدد پنس رو به سمت خط مرکز جلو میخوابونم و اتو میزنم. ببینید دوباره اجازه ندارید که شما این اضافات نخ رو قیچی بکنید. باید حداقل 5-6 سانتی متر این پایین اضافات نخ داشته باشین. اما روش سوم که دیگه یک روش تخصصیه و این اضافات نخ رو هم شما ندارید. این اضافات ممکنه باز بشن. مجدد شما پنستون رو از خط مرکز جلو، از خط مرکز وسط پنس تا میکنید، مثل همون کارهایی که توی دوتا روش قبلی انجام دادیم. خب حالا شروع میکنم به دوختن. ابتدای بالا رو دوباره میتونید سرقائمی بزنید و شروع میکنید مسیر ضلع پنس رو میدوزید. حدوداً 2-3 سانتی متر مونده به انتهای پنس. اینجا الان 2-3 سانتی متر مونده به انتهای پنس. من میام دوخت نیم پایه انجام میدم. دوخت نیم پایه یعنی چی؟ یعنی درجه چرخم رو میذارم روی نیم. ببینید ما درجه چرخمون از 0 شروع میشه تا بعضی از چرخها به 5 هم میرسه. روی کمترین حدش یعنی روی نیم درجه چرخم رو تنظیم میکنم. حالا این 2-3 سانت آخر رو با نیم پایه میرم. ببینید و از پارچه خارج میشم. ببینید به این صورت دوخت نیم پایه رو ببینید چقدر ریزه. این بالایی‌ها دوخت 2 بودن، این پایینی‌ها دوخت نیمن. ببینید من از ته هم قیچی کردم این رو. این دوخت نیم پایه شما انقدر ریزه که شما اصلا، ببینید من این رو هر چقدر بکشم این انتهای پنس شما باز نمیشه. پس این یک روش کاملا تمیز و حرفه‌ایه که شما دیگه از پشت هم هیچ دوخت اضافه نداشته باشین. خروجی هر 3 تا دوخت از روی لباس به یک صورته. در هر 3 تا اگر که دوختتون اصولی باشه شما یک پنس بسیار تمیز بدون کیس پایین لباستون دارین. اما از قسمت پشت خروجی این روش خیلی تمیزتره تا اینکه شما توی این دو تا نخ آویزون دارین داخل لباستون که ممکنه این نخ‌ها حالا باز بشن یا پاره بشن، ولی این دیگه شما اون نخ‌های اضافه رو هم ندارید. حالت بعدی زمانی که ما پنس رو به صورت کامل داریم که توی بالاتنه ها ممکنه شما این پنس رو حالا داشته باشین و تبدیل به برشش نکرده باشین.
باید به چه صورت بدوزیم؟ درست‌ترین و علمی‌ترین و اصولی‌ترین روش دوخت پنس اینه که یک بار از وسط بدوزید بیاید به سمت پایین، یک بار از وسط بدوزید برید به سمت بالا. این که بخواید یک سره پنستون رو بدوزید اشتباهه. شاید حالا توی تولیدی‌ها با یک تکنیک هایی، نه به صورت اون هم ساده که از اینجا بیان به اینجا و بعد برن پایین بدوزن، ولی با یک تکنیک های خاصی یک سره میدوزن. ولی شما باید یاد بگیرین که پنستون رو اصولی و درست بدوزین، به این صورت که شما از خط مرکز وسط پنستون رو تا میزنید، همون کاری که برای پنس نیمه میکردیم. مشخص میکنید، انتهای پنستون رو مشخص میکنید، ابتدای پنستون رو هم مشخص میکنید و باز هم روی قسمت پشت لباس یک بار پنس رو از وسط به پایین و یک بار از وسط به بالا میدوزیم. خب ببینید وسط رو مشخص کردم. قشنگ سوزنم رو میذارم روی قسمت وسط پنس، یکی دو تا بخیه میام پایین، سرقائمی میزنم که ابتدای پنسم محکم بشه. حالا میدوزم میام به سمت پایین. 2-3 سانت رسیده به قسمت پایین دوخت نیم پایه برین. دیگه نیم پایه رو یاد گرفتین، دوخت نیم پایه برین که دیگه یک ساسون خیلی تمیز و حرفه‌ای بدوزید. حالا تو مرحله بعدی از وسط میدوزید میرید به سمت بالا. میتونید اگر را دستتونم نیست از اون سمت بدوزین، برگردونید از اون سمت بدوزید. دوباره سوزن رو میذارید روی پهن‌ترین قسمت پنس، روی این خط وسط، یکی دو بخیه میاد جلو. درجه دوختتون باید برگرده به حالت معمولی، سرقائمی و تا انتها دوخت. الان 2-3 سانتی متر مونده، دوباره دوخت نیم پایه. خب حالا پنس رو دوختیم، باید اتوش بزنیم. اتوش با پنس نیمه یه مقدار فرق میکنه. شما نمیتونید این پنس رو به صورت یک سره اتو بزنید. شما باید یک بار از وسط به پایین، یک بار از پایین به بالا اتو بزنید. برای این کار باید این خط مرکز پنس رو یه چرت بزنید تا نزدیکای دوختتون، یه 2-3 میل بمونه. حالا یک بار این رو حتما باید از بالشتک استفاده کنید. یک بالشتکی که حالت بیضی داره، یا میتونید از بالشتای معمولی یا کسن مبل استفاده کنید. این رو میخوابونید به سمت خط مرکز جلو، یک بار اتو میزنید. ببینید از نیمه به سمت پایین به این صورت. حالا خط مرکزتون به هر سمتی که بود به این صورت اتو میزنید. اتوی سردتون هم میذارین. یک بار از خط مرکز به این سمت اتو میزنید. حالا من را دستم نبود، پارچه رو جابجا کردم به این سمت. این میشه روش درست و اصولی دوخت و اتوکاری پنس کامل و بزرگ. ببینید انتهای پنستون هیچ کیسی نیافتاده و خیلی تمیز و حرفه‌ای دوخته شد. تکنیک بعدی که میخوام بهتون آموزش بدم تکنیک دوخت پنس در پارچه های حریر و توره. حریر و تور تکنیک دوخت پنسشون به یک صورته. پارچه های حریر ممکنه توی لباس پنس کنفور داشته باشن، چون ما پنس نیمه یا پنس کامل معمولا توی پارچه های حریر یا تور نداریم. معمولا ممکنه پنس کنفور داشته باشیم. خب این پنس کنفور رو من اینجا کشیدم. ببینید این پنس کنفور ماست. خب من میخوام این رو بدوزم. این دفعه باید از سمت رو بدوزم. ببینید اینجا روی من نوشتم، اینجا روی حریر من هست. پس از سمت رو این ضلع وسط پنس رو میگیرم، مشخص میکنم. حالا من زیاد نمیتونم توی پارچه های تور سوزن بزنم چون باعث نخکش شدنش میشه. این قسمتی که داخل مثلثیه چیده میشه. میتونید اگر میخواین سوزن بزنید اینجا بزنید، چون اینا اضافات هستن و بعد قیچی میشن. خب حالا باید شروع کنید به دوختن. اما نکته اول این که باید از سوزن شماره 11 توی دوخت پارچه های حریر استفاده کنید. شروع میکنم به دوختن. ببینید اینجا ضلع پنس من هست. اینجا من این رو نمیدوزم، نیم سانت داخل تر میدوزم.
یعنی در واقع میام نیم سانت پهنای ساسونم رو کمتر میگیرم و میدوزم. تا کجا میدوزم؟ تا پایین هم نمیدوزم. 2 سانت مونده به انتهای پنسم میدوزم. یعنی من هم پهنای پنسم رو کم میکنم، هم طول پنسم رو کم میکنم. الان انتهای پنس من اینجاست، پنس اصلی که روی لباس دارم اینجاست، ولی من 2 سانت بالاترش رو میدوزم. پس هم کوتاهش کردم و هم پهناش رو کم کردم که در ادامه دلیلش رو متوجه خواهید شد. خب حالا پنسم رو از قسمت بالا میدوزم ولی نیم سانت داخل تر میدوزم. ببینید اینجا ضلع پنسه، من سوزن رو آوردم نیم سانت داخلتر، نیم سانت حدوداً 1 پایه میشه، یعنی فاصله پایه من اینجا با لبه پنسم حدوداً نیم سانت میشه. این رو میدوزم. همیشه برای دوخت پارچه های حریرم سعی کنین درجه دوختتون متوسط رو به بالا باشه. 2.5 عدد خوبیه. این رو میدوزم تا این 2 سانتی متری که بالاتر از انتهای پنسم داشتم. پس این کارها رو ما از سمت روی پارچه انجام دادیم. حالا این اضافات پنس رو خالی میکنم. 1-2 میل بیشتر نمیذارم بمونه. حالا میتونید یه اتو روی این لبه بزنید که صاف بشه اگر که خوردی داده شده موقع دوختن. خب من اتو زدم، این خط رو هم پررنگ کردم. حالا برمیگردونم، اینجا رو بود، حالا برمیگردونم به سمت پشت. الان اینجا دیگه میشه پشت پارچه من و این 2 تا لبه رو میذارم روی هم دیگه و الان پنسم رو میدوزم دوباره. ببینید به این صورت اون نیم سانتی که گفتم تازه الان پنسم میفته سر جای واقعی خودش. ببینید وقتی بدوزم اینجا رو سر جای واقعی خودش دوخته میشه، یعنی این درزی که دوخته شد میره لای دوخت. خیلی تمرین کنین دوخت پارچه های حریر رو، چون پارچه های حریر دوختشون یه مقدار متفاوته با پارچه های دیگه. خب به اندازه اون نیم سانتی که اضافه گذاشته بودم و ندوخته بودم الان میدوزم. یعنی چجور؟ یعنی الان این سوزن من وقتی توی پارچه بره فاصلش تا لبه پنسم به اندازه یه دونه از این پایه های کوچیکه، در واقع به اندازه نصف پایه است. الان دیگه وقتی تا انتها بدوزم سر جای واقعیش خودش دوخت میشه. انتها رو دیگه نمیتونید نیم پایه بزنید چون پارچه حریره، میتونید به روش دوم که اومدین بیرون دوختتون رو انجام بدین. ببین الان اینو یه اتو بزنم دیگه از قسمت رو شما هیچ مقدار اضافه پارچه نمیبینید. پنس رو اتو کردم. اضافات زاپاس رو همیشه توی پنس های کمفور به سمت پایین بخوابونید. پنس کمفور همون پنسیه که زیر حلقه داریم، این رو به سمت پایین بخوابونید. خب حالا یه نکته رو لازم دونستم اینجا بهتون بگم. این قسمت رو نگاه کنین، اگر که مشخص باشه توی تصویر این قسمت یک مقدار حالت پف داره. این بقی نیست، این لقی نیست، این حجم سینه‌ایه که به واسطه پنس کمفوری که من اینجا داشتم روی لباس ایجاد شده. من اجازه ندارم اون فضای سینه‌ای رو که به واسطه پنس ها روی لباسم ایجاد میشه رو از بین ببرم. اگر این کارو بکنم لباس من به شدت بد فرم میشه، گوشه های لباسم لیویردار میشه و اصلا سینه توی لباس قرار نمیگیره. موقعی که نشستین، مخصوصا اگر لباستون دکمه دار باشه، موقعی که نشستین مرتب لباس میپره بالا و سر جای خودش قرار نداره. پس موقع اتوکاری این رو باید داشته باشین. به چه صورت پنس کمفر رو اتو کنم؟ از یه بالشتک سینه یا کاپ سینه، یا اگر ندارید یک روسری یا یک شال رو به این حالت سینه در بیارین، این پنستون رو روی این قسمت بذارید و اتو کنید. ببینید الان اون باقی رو الان دیگه شما اینجا نمیبینید چون رفت و توی کاپ سینه، توی جای سینه قرار گرفت و پنس ها اصولا کارکردشون همین هست. پارچه بعدی که میخوام دوخت پنس رو روش انجام بدم پارچه ضخیمه. الان پارچه‌ای که من دارم پارچه فوتره. عذرخواهی میکنم از اینکه پارچه رنگش تیره است. پارچه ضخیم رنگ روشنی در حال حاضر نداشتم.
روی همین پارچه مشکی توضیحات کامل رو میدم که همه حق مطلب ادا بشه. خب من میخوام یک پنس کنفر رو روی پارچه ضخیم بدوزم. اگر پنستون پنس کامل باشه هیچ فرقی نمیکنه، مثل پارچه های معمولی پنستون رو میدوزین، از قسمت وسط اون چرخ رو میزنید و اتو میزنید. اما اگر پنستون پنس کنفر باشه یا پنس نیمه باشه به چه صورت باید بدوزیم؟ ابتدا که پنسمون رو به صورت کاملا معمولی میدوزیم. انتهای دوخت رو میتونید نیم پایه برید. خب تا اینجای دوخت پنس که یک دوخت معمولی بود مثل سایر پنس ها، اما اتوکاریش نکته داره که وقتی شما پنسی رو روی یک پارچه ضخیم دوختین، این درز رو دیگه، این اضافات ساسون رو نباید به همین صورت بذارید، مثلا به یک سمت بخوابونید و اتو بزنید. باید این اضافات رو از قسمت وسط باز بکنید تا جایی که قیچیتون جا داره. ببینید من تا جایی که قیچیم جا داشت وسط این پنس رو خالی کردم به این صورت. حالا باید اتوش بزنم. برای اتوکاری اگر که پنستون پنس کنفوره حتما باید از سطح بالشتک استفاده کنید. من چون بالشتکم مشکی بود، پارچه‌م مشکی بود، یه پارچه سفید روش انداختم که بهتر متوجه بشین. خب پنس رو میذارم و شروع میکنم اتو کردن. حواستون باشه پنسی که کنفور باشه، گفتم اینجا یک حالت برآمدگی سینه داره، این رو نباید از بین ببرین. برای اتوکاری پارچه های ضخیم همیشه فرقی نمیکنه که حالا شما بخواین پنس رو اتو کنین یا درز پارچه ضخیم رو اتو کنین. اگر که شما این درز رو باز کنید و اتو بزنید، شما اینجا رد این ضخامت پارچه‌تون سمت مقابل میفته و حالت سایه روشن میشه پارچه‌تون. یه تیکه مقوا رو زیر این درز بذارید، حالا مقوا یا یه پارچه از جنس خود پارچه اصلیتون، مقوا بهتره. اینجا بذارید، حالا درز رو اتو بکنید، این پنس رو اتو بکنید. اتوی سرد بذارید و بذارید کامل حرارتش گرفته بشه و بعد برش گردونید. حالا اگر بتونید یک کاپ سینه یا یک شالی رو به این صورت گرد بکنید، این قسمت رو بذارید چون پنس کنفوره و وقتی که به این صورت قرار گرفت یه اتو روش بزنید که قالب سینه و فرم سینه روی پنستون ایجاد بشه. پس ببینید تو این آموزش من هم تکنیک دوخت پنس و هم تکنیک اتوکاریشو بهتون آموزش دادم. ببینید وقتی که پنس روی بالشتک سینه قرار میگیره، کاپ سینه قرار میگیره، به این صورت خودشو نشون میده. خب حالا این پنس احتیاج به اتوکاری خیلی بهتری داره، ولی در کل فرمش به این صورت میشه. پنس بعدی که قراره با هم دیگه تمرین بکنیم بهش پنس نامرئی میگیم. پنس نامرئی برای پارچه های گیپوره که ما توی پارچه های گیپور برای دوخت پنس از تکنیک کرفیله کردن استفاده میکنیم. کرفیله یعنی این که شما پنس رو جوری میدوزین که هیچ دوختی مشخص نیست و ما توی پارچه های گیپور معمولا سعی میکنیم که درز دوخت و رد دوخت دیده نشه. خب الان من این پنس رو دارم، میخوام این رو به روش پنس نامرئی یا کرفیله کردن بدوزم. خب من باید یه کاری کنم که وقتی این پنس رو میدوزم گله های کار من یا طرحهای کار من سالم بمونه. الان این گیپور من گل داره، ممکنه که شما گیپورتون طرح داشته باشه، برگ داشته باشه، حالا طرحش باید سالم بمونه. ببینید من اگر این لبه پنس رو بذارم روی این لبه پنس، شما اینجا منظره جالب و نمای جالبی کار شما نخواهد داشت. پس چه کار میکنم؟ ببینید من این پنس رو که اینجا کشیدم، حالا میام اون گلی که بزرگتره و سالمتره رو پیدا میکنم. الان برای من این گل بزرگتره، این گل هم هست ولی این گل بخشش میره توی درز دوخت پهلو و این هم که مقدارش کمه. پس من میام این گل رو باید به صورت کامل از داخل قیچی بکنم. من چون صفحه سفیده یه پارچه مشکی زیرش میذارم که بهتر متوجه بشین. خب حالا این گل رو خالی میکنم با یه قیچی نوک‌تیز از داخل پنس. ببینید از لبه پنس این کار رو نمی کنم، از داخل تر از پنس میام و این گل رو خالی میکنم. دور تا دورش رو میچینم. حالا نوک پنس من اینجاست.
پنس رو ما هیچ وقت تا نوکش نمیدوزیم، یه 2 سانت کمتر، تا یه 2 سانت کمتر. ببینید از رو نمیبرم این قسمت هایی که گل نداره، یه مقدار داخلتر تا 2 سانتش رو قیچی کردم. الان این گل من آزاد شد. حالا این لبه پنس رو میام میذارم روی این خط پنس، این لبه رو میارم میذارم روی این خط پنس به این صورت و با سوزن فیکسش میکنم. ببینید من حجم سینه رو اینجا باید داشته باشم. ببینید به این صورت. سعی نکنید این قسمتی که حالا قسمت بالا قرار داره و یه مقدار پفه رو بخوابونید. ببینید چقدر به این نکته دارم تاکید میکنم. حالا همین پنس رو شما میتونید با دست این مسیر گلها رو پستوز بکنید یا اینکه از چرختون استفاده کنید. نختون حتما باید همرنگ نخ پارچتون باشه. اصلا نباید حتی 1 درجه هم نختون رنگش تغییر بکنه، یا اگر نخی رو که دقیقاً همرنگ پارچتون باشه پیدا نکردین، از نخهای نامرئی، نخهای ماهیگیری یا نخهای نامرئی که به صورت دوک توی بازار به فروش میرسن میتونید استفاده کنید. خب حالا برای دوختش گفتم یا پستوز کنید با دست یا اینکه نختون رو همرنگ کنین، پایه چرختون رو در بیارید و دوخت بزنید. من از نخ غیر همرنگ استفاده میکنم که دوختش رو شما بهتر ببینید. خب ببینید مسیر گلبرگ ها رو دارم. روی این خط رو نمیدوزم، خط پنسم رو، مسیر گلبرگم رو میدوزم. چرا گفتم پایه رو در بیارین؟ چون نمیخوام بر اثر فشار پایه شما این قسمت رو وقتی دارین میدوزین کششی ایجاد بشه. ببینید به این صورت دوخت میشه. حالا شما اگر این دوخت رو با نخ نامرئی یا با نخ کاملا همرنگ خود پارچتون بدوزین اصلا دوختی مشخص نیست. حالا باید اضافات رو از قسمت زیر قیچی کنیم. این حجم اضافات رو ما دیگه نباید داشته باشیم. هرچی گل‌هایی که شما دارین ریزتر باشه کارتون راحت‌تره، گل‌ها درشت‌تر که باشن یه مقدار کارتون سخت‌تر میشه. ولی ببینین اینجا تا جایی که شد وقتی که روی لباس قرار بگیره فرم گل‌ها به هم نخورده به این صورت. و بعد هم با استفاده از تکنیک هایی که قبلا بهتون گفتم یه اتوی خوب روی این پنس میزنید که فرمش رو حفظ بکنه. مورد بعدی که میخوام بهتون آموزش بدم دوخت پنس پیلی هاست. پنس پیلی در همه جای لباس میتونه دوخته بشه. ببینید الان توی این مدل این پنس پیلی توی آستین دوخته شده. توی این مدل بخشی از پنس روی قسمت آستین فضای پنس رو در نظر گرفتن، بخشیش رو دوختن، قسمت بالا و پایینش آزاد مونده، حالت پیلی شده. این پنس پیلی میتونه تو همه جای لباس باشه، تو دامنها حتی و توی پیراهنها میتونه باشه. ببینید مدل بعدی رو توی شمیزه. توی این شمیز پنس کمر به صورت بخشیش دوخته شده، به صورت پنس پیلی دوخته شده، یک بخشیش دوخته شده، قسمت بالا و پایینش حالت پیلی گرفته. یا توی این مدل ببینید اینجا پنس پیلی داریم. یا توی این مدل اینجا 2 تا پنس طراحی شده، هر 2 تا رو به صورت پنس پیلی دوخته شده. و این مدل باز هم برای این شمیز 2 تا پنس پیلی در هر طرف در نظر گرفته شده و به این صورت دوخته شده که مدل های جذابی شما میتونید با پنس پیلی ها روی لباس هاتون طراحی کنید. این مدل ببینید با این که لباس جلو بسته است، پس هم در لباس های جلو باز و هم در لباس های جلو بسته شما میتونید این پنس پیلی ها رو داشته باشین و دوختش رو انجام بدین. خب حالا برای دوخته شما باید به یه نکته توجه کنید. به ازای هر پنس پیلی که شما روی لباستون میخواین داشته باشین باید 2 الی 3 سانتی متر آزادی بیشتری به لباستون بدین. پس همون ابتدای کار موقع الگو کشی باید مشخص کنید که میخواین این پنس ها به صورت پیلی دوخته بشن یا به صورت پنس معمولی. به صورت پنس معمولی رو که ابتدای ویدیو بهتون آموزش دادم چطوری دوخته میشه. اما اگر بخواین پنس پیلی باشه چون یک فضای اضافه تری دوخته میشه که در ادامه روش دوختش رو بهتون میگم، اگر که اضافات زیادی به لباستون ندین لباستون در قسمت کمر و باسن و یا در قسمت های بالا تنگ میشه
و این آزادی که ما به این پنس پیلی میدیم به این معنی نیست که شما میخواین لباستون رو گشاد کنید. دیدین که توی نمونه ها اکثر لباس ها حالت جذب داشتن. فقط به اندازه‌ای که شما قرار این محدوده رو دوخت بزنید شما اون فضا رو آزادی میدین. الان در ادامه که دوختش رو انجام بدم بهتر متوجه منظورم میشید. برای دوخت اول باید بیام و پهنای پنس رو مشخص کنم. الان اینجا پهنای پنس برای من 3 سانته. از انتهای پنسم، از نوک پایینی پنسم این 3 سانتی متر رو علامت میزنم، یعنی نصفش رو به چپ نصفش رو به راست علامت میزنم. از بالا هم همینطور، یعنی این پهنای پنس رو به قسمت بالا و پایین منتقل کردم. حالا این قسمت بالا پایین، یعنی این 3 نقطه، این قسمت بالا، این وسط و اینها رو به هم دیگه وصل میکنم که یک کادر مستطیل شکل به پهنای پنسم داشته باشم. ببینید به این صورت یک کادر مستطیل دور پنسم دارم. حالا از خط مرکز پنسم این پنس رو تا میزنم. حالا این خط صاف رو از بالا تا پایین میدوزم. پس دیگه کاری به ضلع پنسم ندارم. ببینین برای همین گفتم که شما باید اضافه دوخت بیشتری بذارین، چون ببینید ما انقدر از فضای دوخت، از فضای لباسمون رو داریم میگیریم و میدوزیم. پس اگر شما به اندازه 2 الی 3 سانتی متر برای هر پنس پیلی آزادی بیشتری به لباستون ندین، قطعا لباستون تنگ میشه. ابتدا و انتها رو سرقائمی زدم و محکم کردم. خب پنس رو به این صورت دوختیم. پس ببینید خود پنس دوخته نشد. اون کادری که کشیدیم دوخته شد. حالا باید این رو به این صورت بذارید. این خط مرکز پنسمون، خط مرکز اصلی پنسمون باید بیاد بخوابه وسط. به این صورت این رو یه اتو بزنید که من اینجا این کار رو با یک پنس دیگه انجام دادم. ببینید به این صورت حالت پیلی. این پنس رو میخوابونید به این صورت، این پنس رو میخوابونید و یه اتو میزنید که نتیجه میشه این و از روی کار به این صورت در میاد. پنس دوخته میشه و ببینید ابتدا و انتهای کار به صورت پیلی در اومد که شما توی شومیزها و مدل هایی که بهتون نشون دادم این پنس کوتاه بود. میتونید حتی پنستون رو هم کوتاه‌تر دوخت بزنید. حالا بعد یه کاری کنیم که این پنسه فیکس بشه. باید یک دوخت از روی این پنسه بریم. دوختی که میرید باید به فاصله 1 پایه از درز اصلیتون باشه و از روی کار. سوزن رو میذارم روی درز دوختم، دقیقا روی درز دوختم. یه دوخت میرم. توی لباس های جین شما اگر که خواستین این پنس پیلی رو بدوزین، دوخت روتون رو میتونید با نخهای روکار انجام بدین. حالا ببینید این سوزن به اندازه یه دونه از این پایه ها با درز دوختم فاصله داره. این دوخت باید باشه وگرنه پیلی شما تکون میخوره. حالا برمیگردونم سوزن توی پارچه، میام و این سمت رو میدوزم. دوباره سوزنم با لبه درز اصلیم با این درز به اندازه 1 میل به اندازه 1 پایه فاصله داره. خب اینم از پنس پیلی که به این صورت دوخته شد و شما میتونید این پنس رو روی انواع شومیزها و تونیک هاتون اجرا کنید. توی مراحل دوخت پنس کنفور پارچه های حریر نکاتی اشاره شد که پنس کنفور رو در پارچه های حریر چطوری باید بدوزیم. حالا کلا دوخت پارچه های حریر تکنیک و قلق های خاص خودش رو داره که اگر دوست دارین قلق و دوخت پارچه های حریر رو یاد بگیرین بهتون توصیه میکنم ویدیوی بالا رو حتما ببینید.